نخهای پیشنهادی که من میتونم بهتون بگم، یکیش آلیز هست، آلیز دیوا، یکی مکرومه تک سوزنه ویدا و قیتان ماکارون هستش. خب حالا بهتون بگم که اگر شما کارهای ظریف دوست دارین، یعنی دوست دارین کارتون ظریف بشه، از نخهای نازک استفاده کنید. مثل اگر یعنی کاموا بخواین استفاده کنید، مثل آلیز دیوا یا مرسریزه هم مناسبه. ببینید قیتان هم خوبه، این قیتان ماکارون هم خوبه. خب نسبت به این یک کمی خشک‌تر هست این نخ، خب ولی براق کار خیلی شیکی رو بهتون میده. اگر دوست دارین که کارتون یک کمی به قول خودمون دیگه ضخیم‌تر باشه بافتش، بهتره که از مکرومه تک سوزنه استفاده کنید. مارکش حالا مهم نیست، مارک نیل هم خوبه. من میخوام از مارک ویدا استفاده کنم. کلا بافتی که من دارم میبافم با تک سوزنه هست که بهتون میگم طبق آموزش با من پیش برین اگر بخواین از این نخ استفاده کنید. ولی اگر بخواین از نخهای نازک استفاده کنید، تقسیم بندی کار و اینکه تعداد زنجیره هاتون باید به چه صورتی باشه، تقسیم بندی گل ها به چه صورتی باشه رو کامل بهتون آموزش میدم. خب بریم که آموزش رو با هم شروع کنیم. قبلش من یک توضیح در مورد نحوه تقسیم بندی بافت بهتون بدم. یعنی شما میخواین مثلا یک رومیزی مستطیل ببافین با مکرومه تک سوزنه، شما بافتتون باید مضربی از 9 باشه، یعنی تعداد زنجیرهایی که میزنید مضربی از 9 باشه. ولی اگر میخواین از نخ نازک‌تر مثل آلیز دیوا یا قیتان ماکارون استفاده کنید، باید مضربی از 11 باشه. حالا بهتون میگم به چه صورتی. ببینید من یک نمونه کوچیک اینجا بافتم. این گل اولیه‌ای هستش که بافتم. من با تک سوزنه میبافم، آموزشم با تک سوزنه هست. ببینید گل هایی که من بافتم، فاصله این گل با اینجا وقتی بافته میشه، ما از قسمت پایین 9 تا خونه رو رها میکنیم، میایم اینجا، یعنی 8 تا رو رها میکنیم، روی پایه نهم پایه کوتاه میزنیم. خب از قسمت پایین دوباره 8 تا رو رها میکنیم، میایم روی پایه نهم پایه کوتاه میزنیم. این برای تک سوزنه هست که گفتم بافتتون باید مضربی از 9 باشه. حالا شما میخواین مستطیل رو هر اندازه‌ای که ببافین، خب باید تعداد زنجیره‌های شروع کار رو به این روش به دست بیارین. حالا اگر میخواین از کانوا استفاده کنید یا حالا مرسریزه که نخش نازک‌تر است، باید مضربی از 11 باشه، یعنی تعداد زنجیره ها، تعداد گل ها 11 تا حساب میشه. حالا نمونه رو که من ببافم شما در حین بافت متوجه میشین. ببینید من این نمونه خیلی کوچیک میخوام ببافم، در حد آموزشیه و یک پترن هستش. من برای این کار با تک سوزنی که دارم شروع میکنم 56 تا زنجیره میزنم. زنجیره هاتون رو یک دست بزنید و مرتب و خوشگل. خب این تعداد زنجیره رو ما زدیم. حالا 5-6 تا دونه زنجیره اضافه تر بزنید شما. خب بعد که حالا این 5-6 تا اضافه بود نبافتین میشکافینش، این کاری نداره، 5-6 تا زنجیره اضافه تر میزنید. حالا اینجا رو دقت کنید، ببینید 1 2 3 4 5 ما از قسمت انتها 5 تا زنجیره میشماریم. نکنید 1 2 3 4 5 میایم روی زنجیره پنجم یک پایه دوبل میبافیم، یعنی 2 بار نخ رو دور قلاب میندازیم، میایم روی این پایه. دقت کنید اینجا که میخواین نخ رو بگیرید فقط این یه رشته نخ رو نگیرید، چون روی بافتتون سوراخ ایجاد میشه. حتما این دو رشته رو بگیرید. ببینید حالا شروع میکنید دو تا بافت رو یکی میکنید. 1 2 3 ببینید بافت به این صورت میشه. حالا یک زنجیره میزنید، میایم داخل این حلقه‌ای که ایجاد کردیم رو بافت پای بست و یک زنجیره میزنیم. ببینید برای من چون نخم تک سوزنه هست، من 4 تا میتونم پایه ببافم. برای شما که نختون ظریف‌تر هست میتونید 5 تا 6 تا یا 7 تا هم بزنید. خودتون در حین بافت متوجه میشین که با چند تا پایه این قسمت رو باید پر کنید. حالا پر کردن به چه صورته؟ ببینید میام داخل این حلقه به این صورت یک پایه بست میزنم، یک زنجیره میزنم، دوباره یه پایه بست، یک زنجیره، یه پایه بست، یک زنجیره، این هم یه پایه بست و یک زنجیره. ببینید من تا 4 مرحله تونستم این بافت رو ببافم که پر بشه. برای شما گفتم اگر نختون ظریف‌تر بشه باید بیشتر بشه. حالا برمیگردیم این طرف بافت رو، این قسمت رو هم مثل این طرف پر میکنیم. ببینید کار رو به این صورت برگردونین، میاین روی این پایه، ببینید به این صورت میاین روی این پایه یک پایه بست
یک زنجیره، یه پایه بست، یک زنجیره، پایه بست، زنجیره. این 3 تا پایه بست، زنجیره. حالا نگاه کنید ما شروع کار قبل از اینکه اینجا رو ببافیم یک دونه زنجیره زده بودیم، یعنی این پایه، این زنجیره من میشه. این رو میگیرم و روش یه دونه بافت پایه کوتاه میبافم دوباره. ببینید بافت به این صورت میشه. خب حالا 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. 2 تا پشت قلاب میدم، میام این دو رشته نخ از اینجا رو میگیرم و بافتم رو دو تا یکی میکنم تا همه نخهای روی قلاب بافته بشن. این 1 بار، این 2 بار، این 3 بار. حالا دوباره ما این فضا که اینجا داریم رو مثل همینجا پر میکنیم. بعد از اینکه این بافت کامل شد یک زنجیره. حالا میایم داخل این قسمت، یک پایه بست، یه زنجیره، یه پایه بست، یه زنجیره، یه پایه بست، یه زنجیره. این هم آخرین پایه بست. گفتم برای من 4 تا میشه. حالا کار رو برمیگردونیم، از این طرف شروع میکنیم، روی این قسمت ها رو میبافیم. یه دونه پایه بست، یه زنجیره، یه پایه بست، یه زنجیره، یه پایه بست، یه زنجیره، یه پایه بست، یه زنجیره. بعد میایم کار رو به اون پایه کوتاه اولی که مثلا میخوام زنجیره اولی که داشتیم با بافت پایه کوتاه اتصال میدیم. ببینید بافت ما تا اینجا به این صورت شده. حالا اینجا رو دقت کنید، ببینید آخرین پایه‌ای که من بافتم اینجا هست. خب میشمارم 9 تا پایه میرم به سمت جلو. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9. میام داخل این پایه رو که پایه 9 هست یه دونه پایه کوتاه میبافم به این صورت. خب ببینید ما از قسمت پایین 8 تا خونه رها کردیم، روی خونه 9 یه دونه پایه کوتاه بافتیم. حالا 9 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دوباره از قسمت پایین اینجا که اتصال دادیم این حساب نمیشه، میایم از روی بعدی 9 تا پایه میشماریم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. پایه 9 هم اینجا میشه که میام اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافم. حالا اینجا توضیح رو در مورد نخهای ظریف بهتون بدم. اگر از نخ ظریف استفاده میکنید تعداد این پایه هایی که اینجا هست 2 تا بیشتر میشه، یعنی شما از قسمت پایین 11 تا خونه رها میکنین. وقتی که اینجا پایه بست رو زدیم، پایه کوتاه رو زدیم، از قسمت بالا نگاه کنید، از قسمت بالا هم باید 11 تا پایه زنجیره رو ببافین. من 9 تا پایه بافتم، 9 تا زنجیره زدم، از پایین هم 9 تا زنجیره رها کردم. شما اگر نختون ظریفه باید این بافت رو به 11 تا پایه برسونید. حالا میایم دوباره این بافت رو اینجا تکرار میکنیم. برای شروع کار 5 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 5. ما اولین گل رو که میخواستیم ببافیم 5 تا زنجیره جدا کردیم، از زنجیرهای شروع کار برگشتیم روی زنجیره پنجم و این بافت رو زدیم. حالا اینجا این گل و گل‌های بعدی باید برای شروع کار 5 تا زنجیره بزنیم. 2 بار نخ رو روی قلاب میندازیم. اینجا دقت کنید، میایم این رشته نخ و این رو با هم میگیریم، این دو رشته نخ رو. حالا بافت رو 2 تا 2 تا یکی میکنیم، 1 2 3. یک زنجیره میزنیم. این زنجیره وقتی این بافت کامل میشه ما داخل این حلقه رو پایه بست و زنجیره میزنیم، کار رو میاریم به این زنجیره شروع کار با پای کوتاه وصل میکنیم. حالا میایم دوباره روی این حلقه روی رشته نخ اولمون رو با پایه بست و زنجیره پر میکنیم. اولین پایه بست هست، بعد زنجیره، پایه بست، زنجیره، بست، زنجیره. این هم آخری. برای من گفتم 4 تا شد، چون اگر نختون ظریفه تعداد زنجیره ها بافتا بیشتر میشه، یعنی پر بکنه این فضا رو. حالا برمیگردیم از این طرف اینجا رو کامل میکنیم. اولی میشه
پایه بست، بعد زنجیره، پایه بست، زنجیره 2 تا، این 3 تا و این هم 4 تا. حالا گفتم کار رو میاریم، نگاه کنید این زنجیره شروع کار هستش، میاریم روی این زنجیره با پایه کوتاه اتصال میدیم، با پایه کوتاه اتصال میدیم به این صورت. خب حالا میخوایم کنار همین دوباره گل ببافیم. خب پس 5 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 5، 2 بار نخ رو دور قلاب میندازیم، این دو رشته نخ رو میگیریم، 2 تا بافت رو یکی میکنیم، 1 2 3، یک زنجیره میزنیم. این زنجیره رو یه ذره شلتر بزنید که پایه کوتاه رو میخوایم بهش اتصال بدین براتون راحت تر باشه. حالا میان دوباره داخل همین حلقه این رشته نخ اول رو تکمیل میکنین با بافت پایه بست و زنجیره، پایه بست، زنجیره، پایه بست، زنجیره و این هم آخرین پایه. این یک قسمت که کامل شد، این طرف رو مثل همینجا باید با پایه بست و زنجیره پر کنیم. ببینید کار رو برگردونید، از این طرف شروع به بافت کنید. اولی میشه پایه بست، بعد زنجیره، پایه بست، زنجیره، پایه بست، زنجیره، این هم پایه بست و زنجیره. حالا گفتم کار رو میاریم به زنجیره ابتدایی که زدین، گفتم یک مقدار شلتر باشه، با پایه کوتاه اتصال میدین. خب این هم از گل دوم. حالا از قسمت پایین من نگاه کنید 9 تا پایه میشمارم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دقیق میام روی پایه 9 پایه کوتاه میزنم که کارم اتصال بخوره، که بافتم نگاه کنید مرحله به مرحله داره میره جلو، یعنی روی زنجیره هم داره بافته میشه. دوباره 9 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. خب ببینید از قسمت پایین اینجا که اتصال دادیم کاری بهش نداریم، از اینجا شروع میکنیم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. میام روی پایه 9 دوباره این قسمت رو با پایه کوتاه اتصال میدیم و شروع میکنیم. دوباره این بافت رو تکرار میکنیم. از اینجا بهتون توضیح بدم به چه صورته. 5 تا زنجیره میزنین، 2 تا پشت قلاب میندازین و بافت رو یکی میکنین، 2 تا یه حلقه ایجاد میشه که ما روی حلقمون رو با بافت زنجیره و پایه بست تکمیل میکنیم. حالا نختون گفتم اگر ظریف‌تر باشه باید با تعداد پایه‌های بیشتری پر بشه. یه نکته دیگه اینجا من بهتون بگم که گفتم اگر نختون ظریفه این قسمت ها رو 11 تا پایه باید بزنین و حتما باید فرد باشه، چون ما رج بعد روی این قسمت ها کار داریم که باید فرد باشه بتونیم پایه وسط رو جدا کنیم. الان برای من 9 تا پایه است، خب من روی پایه پنجم باید اتصال بدم. اگر برای شما 11 تا پایه باشه روی پایه پنجم باید روی پایه ششم باید اتصال بدین. خب حالا رج بعد رو که شروع کنم متوجه میشین. حالا هر تعداد زنجیره‌ای که زدین رج اول رو به این صورت میبافین. خب ببینید من این رج اولم رو تکمیل کردم. بهتون گفتم شما چند تا زنجیره اضافه تر بزنید که اگر مثلا قسمت پایه کم آوردین بتونید از اون زنجیرها استفاده کنید. اگر اضافه بود کلا بشکافین، از این قسمت بشکافین و نخ اضافه رو قیچی کنید. حالا اگر طوری بود که تونستین روشون بافت بزنید با این تعداد پایه هایی که ما داشتیم و بهتون گفتم که باید چند تا باشه، اگر تونستین میتونید یک گل دیگه هم روش در بیارین. البته بازم بستگی داره که مثلا بخواین اندازه رومیزیتون چقدر باشه. در هر صورت ما رج اول رو تکمیل کردیم. برای رج دوم ببینید دیگه ما از اون قسمت زنجیره نداریم روش بافت بزنیم، باید کار رو برگردونیم از این طرف بافت بزنیم. آخرین گل رو که بافتین یک زنجیره میزنین به این صورت. خب اینجا رو دقت کنید، کار رو برگردونید. اینجا ما 9 تا پایه داشتیم، برای شما گفتم شاید 11 تا بشه، گفتم حتما باید فرد بشه چون اینجا ما باید روی پایه وسط رو یه دونه پایه کوتاه بزنیم. من 9 تا پایه داشتم، خب میام روی پایه پنجمم پایه کوتاه میزنم. پایه پنجمم رو نکنید میشمارم، 1 2 3 4 5. پایه پنجم من این خونه میشه. ببینید به این صورت یه دونه پایه کوتاه من اینجا میبافم. ببینید
بافت به این صورت میشه. دوباره شروع میکنم 9 تا زنجیره میزنم. اگر شما 11 تا زدید همون 11 تا. حواستون به این نکته باشه که پایه ها کم و زیاد نشه. خب 9 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اینجا رو دقت کنید. میام اینجا ما بین این دوتا گل، ما بین اینجا یک پایه کوتاه میزنم، کارم رو میرسونم به اینجا. حالا میخوام این بافت رو، یعنی این بافتی که اینجا داشتم رو از همینجا شروع کنم. پس 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5. 2 تا پشت قلاب میدم. این دو رشته نخ رو میگیرم، بافتم رو 2 تا یکی میکنم. 1 2 3. یه زنجیره میزنم، شروع میکنم داخل این فضا رو با پای بست و زنجیره تکمیل میکنم طبق آموزش هایی که من تا اینجا بهتون دادم، هم این طرف رو هم این قسمت رو. خب گل اول که تکمیل شد، برای گل دوم دوباره 5 تا زنجیره 2 3 4 5 دوبار پشت قلاب میدیم. این دو رشته نخ رو میگیریم و 2 تا بافت رو یکی میکنیم. 1 2 3 دوباره یک زنجیره و داخل این فضا رو طبق آموزش های اینجا پر میکنید. بعد از اینکه این دومی رو هم تکمیل کردین، حالا از این قسمت ببینید ما از رج قبل 9 تا پایه داشتیم. میایم روی پایه پنجم، پایه کوتاه با پایه کوتاه اتصال میدیم. شما پایه‌هاتون رو بشمارید که بدونید پایه پنجم یا همون پایه وسط کجا میشه. بعد از اینکه این اتصال رو دادین، دوباره 9 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 8 9. میایم روی گل بعدی، این وسط اول اتصال میدیم. ببینید قسمت وسط با پای کوتاه اتصال میدین. دوباره 5 تا زنجیره 2 3 4 5 2 تا پشت قلاب. این دو رشته نخ این و این رو میگیرین. 2 تا بافت رو یکی کنید. 1 2 3 یه زنجیره بزنید و داخل این فضا رو پر کنید. ببینید ما این قسمت ها رو، این گل رو ببینید الان من اینجام دیگه. خب یعنی این پایه رو میخوام ببافم، این رو بافتم، میام یه دونه گل دیگه دقیق از هم قسمت بالا شروع میکنم طبق آموزشایی که تا اینجا بهتون دادم. وقتی بافتم یعنی گل 2 تا گل تکمیل شد، میام به این 5 تا پایه‌ای که اینجا دارم روی پایه وسط، 9 تا پایه‌ای که دارم روی پایه پنجم با پایه کوتاه اتصال میدم. بعد میام اینجا این گل رو میبافم. حالا من این قسمت رو میبافم، اینجا اتصال رو میدم. این گل رو که میخوام ببافم باز براتون توضیح میدم. ببینید من این 2 تا گل رو هم بافتم، میام اینجا روی این زنجیره هایی که داشتم روی زنجیره وسط اتصالم رو میدم. حالا من چشمی میدونم که پایه وسطم کجا میشه، ولی شما پایه هاتون رو بشمارید. دوباره 9 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 8 9. الان رسیدم به این گل. میام اینجا اول این قسمت وسط اتصال میدم و گلم رو میبافم. خب همین بافت است. من اینجا دوباره این رو تکرار میکنم و میبافم. ببینید من گل دوم رو هم بافتم. خب بافت به این صورت میشه. حالا ما باید برگردیم. نکنید بافتن است به این صورت بود، من این کار رو برگردوندم. شما هم کار رو برمیگردونید. میاین اینجا روی پایه وسط از این زنجیرهایی که دارین با پایه کوتاه اتصال رو میزنین با پایه کوتاه. خب دوباره 9 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 8 9. میایم دوباره وسط این گل کار رو اتصال میدیم. مثل رج قبل دوباره شروع میکنیم گل ها رو میبافیم. ما بین این گل ها 2 تا گل رو وسط اینجا میبافیم، یعنی یه دونه بافته میشه، یکی سر روی یکی دیگه بافته میشه. خب بعد که بافتین میاین اینجا اتصال میدین روی پایه وسط، 9 تا زنجیره میزنید. دوباره میرسیم به این قسمت. اینجا که گل کامل شد اینجا اتصال میدین، 9 تا زنجیره میزنید، میرسیم به اینجا. حالا من به اینجا که رسیدم باز براتون توضیح میدم. پس این قسمت ها تکرار رج دوم بافت ما هست که ما میبافیم. خب ببینید تا الان بافت من به این صورت شده. گفتم من اینجا آخرین گل که میخوام ببافم براتون توضیح میدم. بعد از اینکه به این قسمت وسط اتصال دادین 9 تا زنجیره میزنین. حالا برای شما گفتم اگه ظریفه باید 11 تا بشه. اینجا رو ببینید ما اینجا که بافت زدیم این قسمت یعنی اینجا با پای کوتاه اتصال میدیم، بعد دوباره شروع کنیم همون گل رو دوباره تکرار میکنیم. یعنی 5 تا زنجیره 2 تا پشت قلاب 1 2 3 4
5. 2 تا پشت قلاب این دو رشته نخ رو میگیرین، 2 تا بافت رو یکی کنین و همون تکرار بافت های قبل رو ببافین. داخل این فضا رو پر کنید و یک گل دیگه دقیق روی همین قسمت باید ببافین. خب ببینید بافت ما تا اینجا به این صورت شده. قبل از اینکه ادامه آموزش رو بهتون بگم، اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین حتما این کار رو انجام بدین، چون آموزش‌های خوشگل و بروزی در پیش رو داریم. خب بعد از اینکه ما آخرین گل رو بافتیم، باید کار رو برگردونیم و از این طرف ادامه بافت رو بریم. ببینید کار رو به این صورت برگردونید. بیاین اینجا روی این پایه های وسط، حالا هر تعداد پایه‌ای که داشتین، 11 تا داشتین یا 9 تا، روی پایه وسطش یعنی روی پایه پنجم یا ششم با پایه کوتاه اتصال رو میزنید. خب ببینید بقیهش دیگه تکراره. ما 9 تا زنجیره میزنیم. 2 3 4 5 6 7 8 9. کار رو میرسونیم به این وسط این دوتا گل، یعنی اینجا، و مثل رچهای قبل میبافیم. 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5. 2 تا پشت قلاب این دو رشته نخ رو میگیریم، بافت رو 2 تا یکی میکنیم، 1 2 3. یه زنجیره و داخل این حلقه‌ای که داریم دو تا رشته های نخمون رو با پای بست و زنجیره پر میکنیم، مثل همین گل‌هایی که اینجا تکمیل کردیم. این میشه بافت پترن ما. وقتی این رو کامل کردین باید یکی دیگه روی از همین قسمت اینجا دونه بگیریم و بافت بزنید که بافتاتون گل‌هاتون دوتایی میشه. بعد میارین اینجا روی پایه وسط یعنی پنجم یا ششم اتصال میدین، 9 تا زنجیره میزنید یا 9 تا زنجیره میزنید، دوباره میایین اینجا اتصال میدین و همین بافت رو تکرار میکنید. ببینید به این قسمت انتهایی هم که رسیدید، اینجا اتصال رو میزنید، این 2 تا گل رو میبافیم. وقتی 2 تا گل کامل شد برمیگردین، دقیق مثل اینجا که الان دارم آموزش میدم. برمیگردین اینجا روی پایه وسط اتصال میدین، 9 تا زنجیره میزنید، کار رو میرسونید به اینجا و تکرار بافت رو میبافین. حالا این دیگه اندازش کاملا اختیاریه که شما دوست داشته باشین بلندای کارتون تا چه اندازه‌ای باشه، ولی بافت اصلی پتر به این صورت هست. خب عزیزان ببینید پترنی که بافته میشه به این صورت در میاد. یه پترن خیلی شیک و جذابی هست که برای رومیزی و کارهای دیگه میتونید ازش استفاده کنید. خوبی این بافت اینه که شما میتونید به صورت مستطیل یا مربع این بافت رو ببافین. ازتون ممنونم که تا اینجای آموزش با من همراه بودین و خیلی خوشحال میشم که با لایک کردن این پست، شیر کردن برای دوستانتون از آموزش حمایت کنید.